گفته که جلسه غیر رسمی میگذاریم از اعضای فعلی برجام، آمریکا رو هم به عنوان مهمان دعوت میکنیم. ما در حال بررسی این پیشنهاد هستیم. رایزنی بین المللی برای احیای توافق هسته‌ای. ظریف میگوید تحریم‌ها 1000 میلیارد دلار به ایران خسارت زده و آمریکا باید غرامت بدهد. از یک خبرنگار میپرسیم چرا امتیازهای بایدن ایران را راضی نکرده؟ و در گفتگو با مشاور ویژه پیشین وزارت خارجه آمریکا در دولت ترامپ که منتقد روش بایدن است میپرسیم چه راهی غیر از مذاکره وجود دارد؟ همچنین در برنامه امشب ما قصد داریم که به طور خیلی مستقیم با ایرانی ها درباره این فاجعه انسانی، این ظلم به تمام معنا که همان زندانی کردن غیر قانونی و ناعادلانه شهروندان آمریکایی در ایران باشد صحبت کنیم. روایت مشاور امنیت ملی کاخ سفید از مذاکره با ایران برای آزاد کردن زندانیان آمریکایی. سالیوان میگوید دیپلماسی بهترین راه برای جلوگیری از دسترسی این کشور به سلاح اتمی است. بعد از ماها شکایت از شکنجه و یک هفته مسمومیت دارویی، بهنام محجوبی درویش گنابادی زندانی در بیمارستان درگذشت. نزدیکانش میگویند ماموران جسد او را به خانواده تحویل ندادند. اگر همه سیستم حفظ شود، همه دستاوردهای 19 ساله که داریم، مال قانون اساسی داریم، پارلمان داریم. و چراغ سبز معاون پیشین رئیس جمهوری افغانستان به طالبان مارشال دوستوم میگوید به شرط حفظ ضوابط در دولت انتقالی با طالبان کنار خواهیم آمد. چه موافق رضاخان باشیم، چه مخالف رضاخان باشیم، آدم استثنایی بود. و همینطور سوم اسفند، صدومین سالگرد کودتای سپه سالار. سردار سپه، رضاخان بنیانگذار ایران نوین یا پادشاهی دست نشانده؟ قضاوت تاریخ بعد از گذشته قرن چیست؟ شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سفر مدیر کل آژانس بین المللی انرژی اتمی به تهران در کنار اشاره های مشاور امنیت ملی آمریکا برای شروع تماس ها با ایران درباره آزادی زندانیان. اگر اینها نشانه هایی از گفتگوست، ضرب الاجل ایران برای توقف اجرای پروتکل الحاقی هم نشانه ای از دستانداز های شروع گفتگوست. حکومت ایران این روزها تاکید کرده تا زمانی که تحریم های وضع شده در زمان دونالد ترامپ برداشته نشود خبری از کاهش تنش نخواهد بود. وزیر خارجه ایران از خسارتی 1000 میلیارد دلاری به اقتصاد ایران به دلیل تحریم ها میگوید. البته دیپلمات های ایرانی پنهان نکردند که سرگرم بررسی پیشنهاد اتحادیه اروپا برای شرکت در یک جلسه غیر رسمی 4 به علاوه 1 هستند، جلسه ای که آمریکا هم به آن دعوت شده. مفهوم شروع تماس ها بر سر آزادی زندانیان از طرف آمریکا چیست علارغم تکذیب ایران؟ آیا سرسختی ایران جو بایدن را به نرمش بیشتر وادار خواهد کرد؟ اصلا چرا در زمانی که ایران لحنی تند را انتخاب کرده انتظار می رود که جو بایدن امتیاز بدهد؟ بیشتر در این باره حرف می زنیم. اول گزارشی از کسرا ناجی. مدیر کل آژانس بین المللی انرژی اتمی امروز در تهران در پی نجات روابط ایران و آژانس. او در گفتگوهش امروز باید بتواند روشن کند که آینده این روابط چگونه خواهد بود، با توجه به اینکه ایران در شرایطی می‌خواهد کار بازرسان آژانس را محدود کند که همین بازرسان در 3 نقطه اعلام نشده از سوی ایران ردهایی از مواد رادیواکتیو پیدا کردند و ایران تا کنون توضیحی قانع کننده درباره آنها به آژانس نداده است. این یکی از این 3 نقطه در مبارکیه نزدیک ورامین در جنوب شرقی تهران. منابع دیپلماتیک به رویترز گفتند در این نقطه مثل 2 نقطه دیگر در آباده و در ترقوز آباد در جنوب تهران رد اورانیوم پیدا شده. وزیر خارجه ایران امروز قبل از ملاقاتش با مدیر کل آژانس گفت بعد از روز سه‌شنبه بازرسان آژانس دیگر به فیلم‌های دوربین‌های نصب شده در تأسیسات هسته‌ای دسترسی نخواهند داشت. ما با آقای گروسی صحبت خواهیم کرد درباره احترام گذاشتن به قوانین کشورمان، یعنی اجرای مصوبه مجلس بدون آنکه در کار او برای نشان دادن صلح‌آمیز بودن برنامه هسته ایران بن‌بستی ایجاد کنیم،
چون واقعا هم این برنامه صلح‌آمیز است. اما تندروها خواهان خروج ایران از توافق هسته‌ای هستند و پایان همکاری‌ها با آژانس، مسیری به طرف جنگ. این بسیجی‌هایی که می‌گویند دانشجو هستند. دولتی‌ام اینقدر پذیرایی بکنم از این آقا و اینقدر مورد استقبال واقع بکنم این بنده خدا، ما نمی‌دونیم به چه معناست. چه پارسی دارن می‌فرستن؟ دنبال چه هدفی‌ام؟ در مجلس هم تندروها همچنان در پی تنگ‌تر کردن فضای دیپلماسی هستند. امروز 226 نفرشان در بیانیه‌ای تأکید کردند که از روز سه‌شنبه کار بازرسان آژانس باید محدود شود. رفع عملی و کامل تحریم‌های بانکی و نفتی از شرایط اساسی ملت ایران برای برگشت امریکا به برجام بوده. بنابراین تمام تحریم‌ها که در برجام، حالا به گفته عباس عراقچی یکی از مذاکره کنندگان ارشد ایران، مقام های این کشور در سطح عالی در حال بررسی پیشنهاد اتحادیه اروپا هستند که میخواهد جلسه غیر رسمی برگزار کند با شرکت ایران و قدرت های جهانی که آمریکا هم به آن دعوت شده باشد. چرا این پیشنهاد رو کرده؟ چون با موضع ایران کاملا آشناست که ایران مخالف حضور آمریکا در این جمع چهار اضافه یک هست قبل از اینکه تحریماشو برداره. ولذا ایشون اومده یک ابتکار جدیدی رو به خرج داده، گفته که جلسه غیر رسمی میگذاریم از اعضای فعلی برجام، آمریکا رو هم به عنوان مهمان دعوت میکنیم. ما در حال بررسی این پیشنهاد هستیم. روزنامه ساندی تایمز امروز از قول مقام‌های آمریکایی نوشته که کاهش تحریم‌ها در دستور کار است، اما نه قبل از نشست با ایران. مدیر کل آژانس قرار است امروز به وین برگردد تا گزارشش را به شورای حکام تا اواخر هفته ارائه کند. گزارشی که بر اساس یافته‌های امروز او در تهران تنظیم خواهد شد. یافته‌هایی که ممکن است ایران و آژانس را دوباره در مسیر برخورد و تنش بگذارد و کار برداشته شدن تحریم‌ها را مشکل تر کند. کسرا نجی، بی بی سی. لارا روزن عضو هیئت سردبیری وبسایت خبری جست نیوز از واشنگتن دی سی با ما هستن. خانم روزن بیشتر قبلا در وبسایت المانیتور و نشریه پولیتیکو و مجله فارن پالیسی تمرکزشون روی پوشش مسائل سیاست خارجی آمریکا بوده و به شکل گسترده روند مذاکرات ایران و 5+1 رو که منجر به برجام شد پوشش دادن. خانم روزن، بایدن امتیازهایی داده که در آمریکا باعث انتقاد شده، ایران را هم راضی نکرده. موافقید که شروع خوبی نداشته؟ نه، من فکر میکنم که اینها خیلی سنجیده راجع به این شروعشون فکر کردند. ایرانی ها انتظار داشتن که در همون اوایل روی کار آمدن دولت بایدن رئیس جمهور آمریکا اعلام کنه که به برجام برمیگرده. انتظار اینها این بود، اما خب به هر حال یک ماه طول کشید تا اینها مشورت کردن با متحدانشون، با شرکاشون، با دیگران، و این هفته دیدیم که در هماهنگی با اتحادیه اروپا با یک تصمیم مشترک ظاهر شدن و گفتن که منتظر هستن یک مذاکره های محرمانه انجام بدن و الان هم منتظرن که ببینن آیا ایران این رو میپذیره یا نه. ولی در این حال ایرانیان هم نتوانستن امتیازات اقتصادی رو که امیدوار بودند به دست بیارن. صحبت بودش که صندوق جهانی پول به ایران یک وامی بده یا اینکه ایران بتونه بعضی از ذخایر مالی خودش رو که در کشورهای دیگه مسدود شده برای خرید واکسن استفاده بکنه. به نظر میرسه بایدن الان امتیازات اقتصادی رو نداده، میگه بیاین دور یک میز بشینیم با هم دیگه حرف بزنیم، شما متحد بشیم ما متحد میشیم، گام به گام بریم جلو. خانم روزن، تیم بایدن پنهان نکرده بودند نظرشون رو که خروج از برجام در زمان دونالد ترامپ اشتباهه و بارها هم گفته بودند که به برجام باز خواهند گشت. الانی که شرط و شروط قائل شدند به معنای اینه که سردرگمند، حرفشون رو عوض کردند؟ No,
خیر، من فکر میکنم که اون چه که دولت بایدن مورنینگ نامزد گفت این بود که اگر ایران حاضر بشه به برجام برگرده، آمریکا هم به برجام برمیگرده. فکر کنم موضع آمریکا همچنان هم همین است. اون چه که الان میخوام بفهمن اینه که چگونه بتونن راجع به جزئیات این مسئله مذاکره کنن. من فکر نمیکنم بایدن اشتباه کرد. میدونید خیلی سخته که آدم از پشت یک تریبون بخواد صحبت بکنه. باید بازیگران مختلف وارد یک اتاق بشن راجع به جزئیات برنامهشون صحبت بکنن. تا اون موقع اشتباه می بود اگه بایدن اون موقع راجع به جزئیات بازگشت آمریکا به برجام صحبت میکرد. اول باید هماهنگی بشه. اتحادیه اروپا گفته که بیاین همه یک مذاکره غیر رسمی داشته باشیم و دولت بایدن هم گفته خب ما آمادیم که وارد این مذاکرات بشیم. تا اونجایی که من شنیدم ایران گفته که دارن راجع بهش فکر میکنن و گفتن که نمیخوان ما مذاکره داشته باشیم برای بازگشت به برجام. من نمیدونم که الان دقیقا تعریف یک مذاکرات غیر رسمی چی هستش. آیا مذاکرات مثلا رسمی ولی پشت درهای بسته است، یا اینکه چیزی کمتر از مذاکره است؟ خانم روزن، زمانی که آقای بایدن در مبارزات انتخاباتی بود حرف از مثلا بازگشت به برجام میزد، ایران تا این اندازه از برجام فاصله نگرفته بود. کارهای زیادی در یکی دو ماه اخیر از طرف ایران انجام شده که فاصله ایران را از برجام بیشتر کرده. در چنین شرایطی که ایران موضع سرسختانه گرفته، بسیاری میپرسند که اصلا چرا باید بایدن حرف از نرمش بزنه؟ یک دلیلش این هست که بحران هسته‌ای بدتر میشه، بحران منطقه‌ای بدتر میشه، همه چی بدتر شده از زمانی که ترامپ توافق هسته‌ای خارج شد. ایران یک سال، چند سال، دو سال صبر کرد بعد از اینکه بایدن توافق هسته‌ای خارج شد که تعهدات خودشون رو به تدریج کاهش داد. و همونطور که شما گفتین در دو ماه گذشته موضع تندتری گرفت، در هفته آینده هم موضعش تندتر خواهد شد وقتی گفت که از پروتکل الحاقی خارج خواهد شد و تعهدات شو باز هم کمتر خواهد کرد، شفافیت شو کمتر خواهد کرد. ولی ببینید با همه این اوصاف ما دو سال اینجا منتظر بودیم. روی کرده فشار حداکثری از طرف آمریکا به ایران من ندیدم هیچ نتیجه‌ای بده که موفقیت‌آمیز بشه. همه چی بدتر شده و بدتر هم خواهد شد. برای همین من فکر می‌کنم این خیلی نگران کننده هستش که از یک طرف ما با دو گونه ملاحظه طرف هستیم. از یک طرف ملاحظه ایران که خیلی می‌خواد سریع همه چی اتفاق بیفته، از طرف دیگه آمریکا که تازه یه هفته اومده سر کار، یک ماه اومده سر کار و به هر حال داره مشورت می‌کنه، هماهنگی می‌کنه با متحدانش و می‌خواد هماهنگی انجام بشه قبل از اینکه به سر میز مذاکره بیاد. ولی او دنبال مسیر دیپلماسی که است. اگه ایران همچنین باشه، اون موقع می‌تونن به یک فرمول گام به گام تعهد برای تعهد برسن و از این تنش‌زایی خودداری کنن. اگر ایران همچنان بر موضع سخت خودش پافشاری بکنه، محدودیت ها رو برای نظارت برنامه اتمی خودش کمتر بکنه، این محدودیت ها رو بیشتر بکنه، بیشتر به سمت مواجهه بره، در اون صورت بایدن چه گزینه‌ای خواهد داشت؟ در هر صورت حرف بایدن مذاکره بوده. آیا غیر از عقب نشینی راهی داره؟ من فکر نمی کنم امتیازات بیشتری به ایران داده بشه اگر ایران مثلا بخواد این چیزایی که گفته انجام میده تا هفته آینده انجام بده. دولت بایدن حاضر نیست که به ایران امتیاز بده. الان کاری که آمریکا تو ذهنش هست اینه که منافع ملی خودش رو حفاظت بکنه و منافع ملیش از این هستش که برگرده به سر میز مذاکرته. ببینید ما ببینیم که اتفاقی خواهد افتاد. ما دیدیم وزیر خارجه ایران در مصاحبه با CNN گفتش که شاید اروپایی‌ها بتونن نقش خیلی برجسته‌ای بازی بکنن، یک فرمول گام به گام تعهد برای تعهد رو اجرا بکنن. به هر حال اتحادیه اروپا میخواد که تمام این طرف‌ها وارد یک مذاکرات غیر رسمی بشه. اما اگه تا هفته آینده خیلی اوضاع بدتر بشه، باز هم امکان داره که حداقل ایران با اومدن به سر میز مذاکره ببینه آیا به نفعش هست که با آمریکا وارد این برنامه تنش‌زدایی بشه یا نه. ممنونم از لورا روزن، عضو هیئت سردبیری وبسایت جاست سکیوریتی از واشنگتن دی سی با ما. اما جیک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید در گفتگو با شبکه CBS گفته که آمریکا همچنان آماده است با ایران درباره برنامه هسته‌ای‌اش مذاکره کند.
اول باید به چند نکته اشاره کنم. نخست اینکه جو بایدن مصمم است که مانع دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای بشود. دوم، او معتقد است که دیپلماسی جدی و سرسختانه بهترین راه برای این کار است. بنابراین او حاضر است با ایرانی‌ها درباره بازگرداندن محدودیت‌های شدید برای برنامه هسته‌ایشان مذاکره کند. این پیشنهاد همچنان روی میز است. ما معتقدیم دیپلماسی بهترین راه است. ایران هنوز جوابی نداده، اما نتیجهش این شده که ورق برگشته. حالا این ایران است که از نظر دیپلماتیک منزوی شده، نه آمریکا، و توپ در زمین آنهاست. سالیوان بود، مشاور امنیت ملی آمریکا. گابریل نورانها، مشاور ویژه پیشین وزارت خارجه آمریکا در امور ایران در دولت دونالد ترامپ، از واشنگتن دی سی با ما هستند. آقای نورانها، ما در مقاله دیدم که شما با آنچه که آقای بایدن شروع کرده مخالفت کردید، در حالی که کسی مثل جان بولتون هم میگه که سیاست فشار حد اکثری دونالد ترامپ نتیجه نداده. چطور شما منتقد روش مذاکره آقای بایدن هستید؟ من فکر کنم الان خیلی زود هست که آمریکا بخواد امتیاز به ایران بده، حتی قبل از اینکه ایران بخواد وارد مذاکره با ما بشه. انگار که ما داریم با خودمون مذاکره میکنیم. خیلی هم نشونه بدی به ایران میده، پیام بدی به ایران میده. یکی از روحانیون ارشد ایران گفته که این شکست برای آمریکاست. من فکر کنم ایران زبان قدرت رو میفهمه و اگه ضعف رو ببینه و ببینه آمریکا بهش امتیاز بده، سعی میکنن آمریکا رو سر بدونن و هیچ امتیازی و واکنش خیلی خاص و قوی با آمریکا نشون نخواهند داد. اگر معتقدید در نهایت باید مذاکره کرد، چرا باید وقت کشی صورت بگیره؟ چرا فکر میکنید که باید همینطور زمان بگذره؟ زمان به نفع ما هست. اقتصاد ایران زیر فشار سنگینی قرار داره. اونها 6% طی 3 سال گذشته شاهد کاهش رشد اقتصادی بودند. بعد یک انتخابات هم دارن. ما هیچ دلیلی نداریم که الان بخوایم با ایرانی ها مذاکره بکنیم. ما که توی بحران نیستیم. بنابراین ما باید اجازه بدیم این فشار به ایران بیشتر بشه تا اونها آروم آروم به میز مذاکره برگردن، همونطور که الان هم دارن به این فکر میکنن. بعد سعی کنیم ازشون امتیاز بگیریم در زمینه برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی، و البته بعد ازشون بخوایم که گروگان‌های آمریکایی رو هم آزاد بکنن، شهروندان آمریکایی، که قبل از اینکه اصلا بخوایم امتیازی بهشون بدیم. ولی ایران بیکار ننشسته. اورانیوم غنی شده بالای 20% ادامه داره. اونها اورانیوم فلزی تولید کردن و همین 2 روز دیگه قراره که بازرسان آژانس بین المللی انرژی اتمی رو که بر اساس پروتکل الحاقی میتونستن به ایران، به سایت های ایران سر بزنن، ورود اونها رو ممنوع بکنند. Yes, it's a bid that they're calculating very well. بله بله، ایران وارد این ذهنیت شده که آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها رو سر و سیمه کنه. دارن یه دستی میکنن. دارن میگن که بله، شماها باید با ایران مذاکره بکنید. اگه با ما مذاکره نکنین، ما دستمون به سلاح هسته‌ای میرسه. این اتفاق نمیفته. خود اسرائیل گفته ایران 1 سال 2 سال با ساخت سلاح هسته‌ای فاصله داره. بنابراین زمان به نفع ماست. ایرانی‌ها دارن تمام تلاششون رو میکنن که ما رو وادار بکنن که الان باشون مذاکره بکنیم. ما نباید وارد این تله بیفتیم. ما باید به فشار بیشتر بکنیم تا اینکه اینا بدون دادن امتیاز اقتصادی بیان به میز مذاکره. الان اونا دارن میگن تا به ما امتیاز ندین، تحریم ها رو لغو نکنیم، ما باهاتون مذاکره نمیکنیم. ولی واقعا اونا مستأصل هستن برای لغو تحریم ها. برای همین اصلا دارن فکر میکنن برای مذاکره کردن. قبلا میگفتن ما اصلا مذاکره با آمریکا نمیکنیم، اما به خاطر این فشارها و به خاطر تحریم هاست که دارن میگن داریم فکر میکنیم برای برگشتن به میز مذاکره. رهبر ایران گفته بود که با آقای ترامپ مذاکره نمیکنه به خاطر فشارهای حد اکثری. در تمام این 2-3 سال که فشارهای اقتصادی بر ایران بوده، بسیاری از همفکران شما میگفتند که زمان به نفع آمریکاست، زمان به نفع ایالات متحده است، ولی در نهایت به آنچه که از فشار حد اکثری میخواستند نرسیدند. فکر نمیکنید که صبر کردن به معنای ادامه یک سیاست شکست خورده است؟
خیلی مهم هستش که شما دریابید سیاست فشار حد اکثری اصلا هدفش چی بود. دو تا هدف داشت. هدف اول این بود که ایران رو، حکومت ایران رو محروم بکنه از پولهایی که لازم هستش که بتونه تروریسم رو در جهان گسترش بده و برنامه موشکی خودشو گسترش بده. ما در این لحاظ موفق بودیم. 2500 میلیارد پولی که ایران میداد به گروه‌های دیگه شبه نظامی در منطقه دیگه نمیده. شبه نظامی مورد حمایت ایران الان ضعیف‌تر شدند و هر سال اونها ضعیفتر و ضعیفتر شدن چون اقتصاد ایران ضعیفتر و ضعیفتر شده. بنابراین برای همین هست که من میگم زمان به نفع ما است، برای اینکه ما مزایای خیلی ملموسی دیدیم از این سیاست خودمون. صلح در منطقه الان بیشتر شده به خاطر فشارهای تحریمی که مرتب بیشتر و بیشتر شدن. ما این رو میبینیم، برای همینه که میگم زمان به نفع ماست. در مورد عددی که گفتید به یا پولی که گفتید به متحدان ایران داده می شده، خب مناقشه بسیاره. این پول ها به شکلی علنی در اختیار اونها قرار نمی گیره، بنابراین ارزیابی ها خیلی با همدیگه فرق میکنه. ولی در کنار این هم گفته میشه که هنوز ایران داره به متحدان خودش کمک میکنه و اونها هم توانشون کمتر نشده. همین الان در یمن حوثی ها در حالت تهاجمی هستن، یا در عراق در روزهای اخیر چندین مورد حمله به پایگاه های آمریکایی بوده. حوثی ها من قوی تر نشدن طی سالهای گذشته، قدرتشون در همون حد مونده. بله شما درست میگید، اما گروه های عراقی مورد حمایت ایران در عراق نزدیک 250 تا نیروی آمریکایی رو کشتن تا سال 2016. خیلی قوی بودن قبلا، حالا یکی دوتایی میکشن، مشکل بزرگیه، ولی مثل گذشته نیستش. مثل زمانی که ایران در اوج قدرت خودش در عراق بود، میتونست پول بسیار بیشتری رو به خارج از کشور بفرسته. هنوز اینا مشکل هستن، ولی ما میبینیم که قابلیت اونها برای ساماندهی و دادن دستمزد شبه نظامیان خیلی کمتر شده. ایران موضع سرسختانه داره، میگه که باید تمام تحریم هایی که در زمان دونالد ترامپ وضع شده برداشته بشه. حتی الان آقای ظریف حرف از خسارت میزنه یا غرامت میزنه که به اقتصاد ایران وارد شده. اگر ایران کوتاه نیاد فکر میکنید که چه خواهد شد؟ دولت آقای بایدن در شرایطی هست که کاری فراتر از آقای ترامپ انجام بده؟ احتمالاً نه. اگه شما نگاه بکنید به بحث غرامت، غرامت چیزی هستش که باید کنگره آمریکا تایید بکنه. کنگره آمریکا هم هرگز این کارو نخواهد که اجازه نخواهد داد ایران دستش به چنین پولی برسه. در عین حال بسیار سخت هست که بشه تحریم ها به خاطر برنامه‌های هسته‌ای ایران یا تحریم های مربوط تروریسم رو به طور یک جانبه لغو کرد. جمهوری خواهان در کنگره مخالف این کار هستن. حتی اگه دولت بایدن هم بخواد این کارو بکنه، زیر فشار شدید داخلی قرار خواهد گرفت. در نهایت من فکر کنم خود بایدن گفت قبل از اینکه ما مذاکره نکنیم امتیاز بیشتر نمیدیم. به نظر من ایران باید این قضیه رو جدی بگیرن. همین الان آمریکا خیلی زیاد داره به ایران میده. اگه من جای ایرانیا بودم همین الان همین رو میگرفتم و میومدم با میز مذاکره. برای اینکه الان بیش از این آمریکا ایران نمیتونه از آمریکا امتیاز اقتصادی بگیره ورای اون چه که کنگره آمریکا اجازه بده. ممنونم از گابریل نورانها، مشاور ویژه پیشین وزارت خارجه آمریکا در امور ایران در دولت دونالد ترامپ. همونطور که اشاره شد، جیک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا به شبکه CBS گفته که واشنگتن برای آزادی آمریکایی‌های زندانی در ایران با مقام‌های جمهوری اسلامی در حال مذاکره است. ما قصد داریم که به طور خیلی مستقیم با ایرانی‌ها درباره این فاجعه انسانی، این ظلم به تمام معنا که همان زندانی کردن غیرقانونی و ناعادلانه شهروندان آمریکایی در ایران باشد صحبت کنیم. ما گفتگو با ایرانی‌ها در این باره را شروع کرده ایم و به این کار ادامه می‌دهیم. پیام محکم ما به ایرانی‌ها این است که ادامه بازداشت غیرقانونی و ناعادلانه آمریکایی‌ها برای ما قابل قبول نیست. سالم برگرداندن این آمریکایی‌ها به خانه اولویت بسیار مهم این دولت خواهد بود. جیک سالیوان بود مشاور امنیت ملی آمریکا. البته سخنگوی وزارت خارجه ایران در واکنش به حرف‌های آقای سالیوان گفته که در هیچ زمینه گفتگوی مستقیمی بین ایران و آمریکا وجود ندارد. سعید خطیب‌زاده گفته که اولویت ایران آزادی زندانیان ایرانی در آمریکاست.
وبسایت نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی هم به نقل از یک مقام مطلع که از اون نام نبرده گفته که دولت ایران وارد هیچ گفتگویی با دولت آمریکا در خصوص زندانیان نشده و همه پیام‌ها از طریق سفارت سوئیس در تهران رد و بدل می‌شود. نزار زکا کارشناس فناوری ارتباطات که در ایران بازداشت شده بود از واشنگتن دی سی با ما است. آقای زکا، به اتهام جاسوسی 1362 روز در ایران زندانی بود و در بهار پارسال آزاد شد. آقای زکا به همراه چند زندانی سابق در ایران نامه‌ای به تیم بایدن نوشتن و در اون از تیم جو بایدن خواستن که آزادی بی قید و شرط و فوری گروگان‌ها رو پیش شرط هر گونه مذاکره با ایران قرار بده. آقای زکا، البته خب ایران تکذیب کرده ولی معلوم هم نیست چه اتفاقهایی داره میفته، به خاطر اینکه میدونیم در ایران نظام یک دست نیست، ممکنه کانال‌های متعددی باشه که در این زمینه صحبت بکنن. در هر صورت فکر میکنید که تذکری که شما به آقای بایدن دادید جدی گرفته شده؟ مرسی که منو دعوت کردین. امروز بله، ما معتقد هستیم به عنوان گروگان‌های سابق ما همه دست به دست هم دادیم با یک مطالبه از دولت بایدن و این پیام بسیار روشنی بود. این بود که آمریکا باید آزادی گروگان‌های آمریکایی رو به عنوان پیشرفت قرار بده برای مذاکره کردن با ایران. ما به عنوان گروگان‌های سابق، اصلا سابقه گروگان‌ها برمیگرده بری روزند از زمانی که تو سفارت آمریکا به گروگان گرفته شدن تا گروگان آمریکایی که چند ماه پیش از ایران آزاد شد، ما همه یک صدا نامه نوشتیم. حتی بعضی از گروگان‌هایی که در کوبا یا در سوریه بودن، همه ما نامه نوشتیم به دولت بایدن، گفتیم قبل از اینکه با ایران مذاکره بکنید اول ازشون بخواید که گروگان‌ها را آزاد بکنند، برای اینکه وقتی شما باهاشون راجع به بحث توافق هسته‌ای صحبت بکنین، بهشون به نفسه یک امتیاز دادین، به اطلاعات سپاه پاسداران یک امتیاز دادین، بخاطر اینکه گروگان ها دست اونها هستن. باید بهشون بگین به روشنی تا وقتی شما گروگان ها رو آزاد نکنید ما با شما مذاکره نمی کنیم. ما خیلی نکات روشنی رو به دولت بایدن گفتیم. اول از همه ما بهشون گفتیم که آزادی گروگان ها رو پیش شرط قرار بدین. دوم بهشون گفتیم که ما اصلا قصد دخالت در مذاکرات ایران آمریکا رو نداریم. ما کسانی نیستیم که خیلی کارشناس مثلا فعالیت‌های هسته‌ای ایران باشیم، ولی می‌خوایم اطمینان حاصل بکنیم که اگر مذاکره با رژیم ایران داره صورت می‌گیره، باید در طول این مذاکرات اگر دوباره یک گروگان دیگه گرفته شد، هم اتفاقی که مثلا برای من افتاد و برای نازنین زاغره اتفاق افتاد و خیلی های دیگه، مثلا یا با سیامک نامزی، برای همه اونها ما رو به گروگان گرفتن درست در زمانی که مذاکرات هسته‌ای با ایران در جریان داشت. ما باید خیلی روشن بگیم اگر کسی رو در طول مذاکرات شما به گروگان بگیرید، مذاکرات متوقف خواهند شد. ما این رو باید به روشنی به اینها حالی بکنیم. بعد هم نکته سوم این بود که بعد از انعقاد یک توافق هسته‌ای جدید باید یک سری تبصره‌های توش باشه که اگر دوباره گروگانی گرفته شد تحریم ها برمیگرده. یعنی که اگه ما واقعا میخوایم به این سیاست گروگانگیری ایران پایان بدیم، میدونید برای ایران، برای حکومت ایران یک کسب و کار شده این گروگانگیری رو، اصلا جزئی از سیاست خارجیش شده که گروگان بگیرن، شهروندان خارجی رو به گروگان بگیرن. اگه ما واقعا بخوایم به این قضیه پایان بدیم، باید به روشنی بهشون بگیم هر گروگانگیری که از طرف ایران انجام بشه باعث بازگشت خودکار تحریم ها خواهد شد. آقای زکا، اگه کوتاه جواب بدید خیلی ممنون میشم. همین الان هم پیش شرط ها به نظر میاد که باعث تأخیر در شروع گفتگوها بین دولت ایران و دولت آمریکا شده. فکر نمی کنید که این پیش شرط قائل شدن ممکنه که امکان گفتگو رو به عقب بندازه، حتی گفتگو بر سر آزادی زندانیان رو؟ نه، من اینطور فکر نمی کنم. خیلی قضیه روشن هست. ما
ما همین اتفاقات میدونید سیامک نمازی من و خیلی های دیگه در زمانی که با ایران وسط مذاکرات هسته‌ای بودن اینا رو بازداشت کردن به گروگان گرفتن در سال 2015 سیامک نمازی که اون موقع گرفته شد هنوز تو زندانه من در زمان مذاکرات هسته‌ای برای 4 سال در ایران زندانی شدم یه جورایی ما گروگان های برجام هستیم اگر ما روشن نگیم و نگیم که آزادی گروگان ها باید پیش شرط مذاکرات باشه هیچ راه به جایی نخواهم برد وقتی شما میبینید که ظریف اینجا نشسته داره لبخند میزده با رهبران گروه 5+1 با این کشورهای بزرگ داره اینجوری خیلی ظاهر پیروزمندانه نشون میده این خودش انگار که آدم این پاداش میدیم به ایران به خاطر چنین سیاستی اگر واقعا قرار این اتفاق بیفته اگه واقعا قرار کشورهای دیگه با ایران مذاکره بکنن باید اول نقطه پایانی بذارن بر این سیاست گروگانگیری ایران که به نوع خودش یک سیاست تروریستی هستش اصلا دلیل این که من به گروگان گرفته شدم در ایران و خیلی دیگه این بوده که روی این کشورهای دیگه فشار بذارن من که کاری نکرده بودم هیچ کدوم از این گروگان ها کاری نکردن ما رو به گروگان گرفتن که فشار بذارن روی کشورهایی که ما شهروند اونا هستیم از زمان اول انقلاب این کارو کردن و اگه ما یک نقطه پایانی بر این سیاست نذاریم دوباره در طول مذاکرات هسته‌ای گروگان میگیرن بعد از مذاکرات هسته‌ای گروگان میگیرن بعد از توافق هسته‌ای گروگان میگیرن اینها فایده نداره ما باید به دیپلماسی گروگانگیری ایران پایان بدیم و من خوشحال هستم که تونستم به مشاور امنیت ملی آمریکا تونستیم شاهد باشیم که مشاور امنیت ملی آمریکا گفت که میخوان راجع به گروگان‌ها با ایران مذاکره بکنن برای اینکه واقعا در هر مذاکره گروگان‌ها همیشه باید اولویت داشته باشن خیلی مهم هستش که ایالات متحده آمریکا و وزارت خارجه آمریکا همیشه یک مسئله گروگان‌ها براش یه دغدغه بزرگ بوده یه دفتر اصلا تشکیل داده که پیگیر وضعیت گروگان‌ها باشه و می‌بینید خود اون عقابی هم که رو اون سردر وزارت خارجه آمریکاست هیچ وقت به شاخهای زیتون که نماد صلح هستن نگاه نمی‌کنن داره به اون تیر و کمان‌ها نگاه می‌کنه چون گروگان‌ها الان اون تیر و کمان‌ها هستن باید بجنگن برای آزادی گروگان‌ها و این باید اولویت باشه برای دولت آمریکا و من خوشحال هستم که مشاور امنیت ملی آمریکا جک سولیوان این رو لحاظ کرد سپاسگزارم از نزار زکا کارشناس فناوری ارتباطات که در ایران بازداشت شده بود از واشنگتن دی سی با ما با پوزش به دلیل اینکه وقتمون تموم شد در ایران نزدیکان بهنام محجوبی درویش گنابادی زندانی میگویند که او در بیمارستان درگذشته آقای محجوبی در ارتباط با اعتراض درویش گنابادی به محدودیت دستگاه‌های امنیتی برای رهبر معنوی وقت آنها در تهران در سال 96 به اجتماع و تبانی علیه امنیت کشور متهم شد و حکم 2 سال حبس گرفت او اواخر بهار امسال به زندان اوین تهران منتقل شد او حدود 8 ماه پیش به زندان اوین منتقل شد هفته گذشته گفته شد آقای محجوبی که پیوسته از بدرفتاری و شکنجه در زندان شکایت داشت به علت مسمومیت دارویی در بیمارستان لقمان تهران بستری شده. پرهام قبادی گزارش می‌دهد. آخر افول انسانیت را در امین‌آباد دیدم. صدایی که خاموش شد. بهنام محجوبی درگذشت. درویش گنابادی زندانی که 8 روز پیش به بیمارستان لقمان منتقل شده بود. و این گفته می شود صدای شیون و گریه مادرش است بعد از شنیدن خبر درگذشت او پشت در بیمارستان ابراهیم الله بخشی از نزدیکان او خبر فوتش را در توییتی کوتاه منتشر کرد با 1 کلمه پایان پایانی تلخ برای جوان 33 ساله‌ای که مادرش اجازه ملاقات با بدن نیمه جان او را در بیمارستان نداشت مادری که اینطور برای دیدن فرزندش زجه میزند. مادران داغدار دیگر به او پیوستند. اینجا شهناز اکملی، مادر مصطفی کریم بیگی از کشته شدگان اعتراضات 88، بتول حسینی مادر بهنام محجوبی را آرام میکند. در کنارشان ناهید شیرپیشه، مادر پویا بختیاری از کشته شدگان آبان 98 برای همدردی آمده. دراویش نگران پشت در بیمارستان با آواز همدیگر را تسلی می دادند.
به نام برار افتاید قف زاله خدا هیچ دستم نمیاسی. همسر بهنام محجوبی پیشتر از سردرگمی خانواده از احوال او گفته بود. بهنام الان 4 روزه تو آی سیوه. روز اول به ما گفتن که بهنام کلن فوت شده، ولی بعد مشخص شد که نه، با دستگاه هنوز زنده است. بعد دوباره الان اومدن به ما میگن که ریش درگیر بوده، نصفش پر از ترشحات، نصفش کلن بسته شده. بهنام محجوبی در ارتباط با اعتراض دراویش گنابادی به محدودیت دستگاه‌های امنیتی برای رهبر معنوی وقت آنها در تهران در سال 96 به اجتماع و تبانی علیه امنیت کشور متهم شد و حکم 2 سال حبس گرفت. او اواخر بهار امسال به زندان اوین تهران منتقل شد. اواسط پاییز منابع نزدیک به دراویش گنابادی گفتند بهنام محجوبی برای بار دوم از زندان اوین به بیمارستان روانپزشکی امین‌آباد منتقل شده. بنابر گزارش‌ها آقای محجوبی بر اثر مسمومیت دارویی به بیمارستان لقمان منتقل شد. گفته شد که او به کما رفته بود. قوه قضاییه بهنام محجوبی را مقصر اعلام کرد و گفت سابقه بیماری داشته و بر اثر مصرف بیش از اندازه دارو مسموم شده. همسرش گفته بود پزشکان بهداری زندان روزانه 14 قرص آرام بخش به او میدادند. آنچه مشخص است بهنام محجوبی در زندان اوین شرایط مناسبی نداشته. این صدای او از زندان است که تکلم برایش مشکل شده. چند روز و این روایت او از تجربهش در بیمارستان روانپزشکی امین‌آباد، جایی که میگوید شکنجه شده. منو سوار ماشین کردن ببرن دکتر آدم، دیدم منو آوردن پایین با ضرب و شتم و اینا، یه آمپول به من زدن. اون موقع من نفهمیدم کجا، بعد من یهو وارد حالت خلسه شدم که من دیگه هیچی نفهمیدم تا صبحش. کجا منو به سارت سلیپ بستن و من آمپول و قرص میدادن. بعد یک سری بیماری خیلی خطرناک، ادرار خودشون رو کنترل نمی کردن و میپاشیدن روی ما. و بنامیشتم میدیدم یه کاری که من روم نمیشه انا بگم، فقط میوانه تو اتاق من شد تا صبح نمیذاشتن من بخوامشن. بهنام محجوبی رفت و مادری دیگر به صف مادران داغدار پیوست، کسانی که جرم فرزندانشان اعتراض بود. پرهام قبادی، بی بی سی. امیر لباف از دراویش گنابادی که در اعتراضات 3 سال پیش دراویش در تهران حضور داشت از بوسنی و هرزگوین با ما هستند. آقای لباف از دوستان بهنام محجوبی بودند. بهتون تسلیت میگم آقای لباف، در گذشته رابطه بسیار نزدیک داشتید، در برنامه ما هم یک بار در این باره صحبت کردید. میخواستم ببینم خیلی کوتاه چه اتفاقی افتاده امروز، اگر بگید که الان پیکر آقای محجوبی کجاست؟ عرض سلام خدمت شما و همکاران و بینندگان عزیز. متاسفانه خب بهنام چندین روز پیش موقعی که از از زندان به بیمارستان منتقل شد کار تموم شده بود، یعنی در اصل نا خودشون میدونستن که کار تموم شده، ولی فقط برای بازی با رسانه ها با جسم ضعیفش و در شرایطی که بود بدنش رو سلاخی کردن، اونا گلوش رو شکافتن، طول دادن کار رو که بگن ما داریم بهش رسیدگی میکنیم. بهنام در چندین ماه قبل به این طرف با وایس هایی که داد، با خبرگزاری هایی که صحبت کردیم، با رسانه ها که صداشو پخش کرد، اعلام کرد که میخوان بکشنش. اما متاسفانه این کار رو طول دادن تا امروز که 3 اسفند و در اصل روز جهانی درویش بود، برای اینکه یک زخم دیگه رو دل ما بذارن و ما قصه‌دار باشیم. چون میدونید 3 اسفند از جشن‌هایی هست که برای دراویش وجود داره بابت همدلی که با هم داشتن در رسیدن به نتیجه در برابر ظلم جمهوری اسلامی. و الان هم متاسفانه موقعی که دیگه خبر دادن که فوت شده، یعنی به خانواده‌اش اونا رو نگه داشته بودن داخل اتاق اونجا،
و نمیذاشتن بیرون برن. دوستانمون رفتن و تونستن اونها رو در بیارن چون نمیخواستن اطلاع رسانی شه و گفتن که با هواپیما انتقال دادن به سمت کرمان. هنوز جنازه دیده نشده که به کرمان رسیده یا نه، خانواده‌اش هم مجبور شدن خودشون با اتوبوس برن تو مسیرن حالا یا برسن به اونجا تا ببینیم چه اتفاقی افتاده. البته مادر ایشون اعلام کرده که من به عنوان ولی دم هرگز اجازه نمیدم که خاک سپاری بشه او و باید حتما توسط پزشکی قانونی بررسی بشه که علت فوتش چی بوده. همسر ایشون در روزهای گذشته با رسانه‌ها کم بیش صحبت کردن ولی بسیار نگران بودن، در شرایط روحی نامناسبی بودن. از غیر از مادر ایشون از بازماندگان چه اطلاعی دارید؟ اونها الان در چه شرایطی هستن؟ چون گزارش هایی شنیده شد مبنی بر این که اونها بسیار تحت فشار امنیتی هستن. بسیار زیاد اونها تحت فشار هستن. من بهنام را از حدود 10 سال پیش به این طرف میشناسم، در زمانی که تبعیدی بودم و در شهر بابک کرمان بودم. اونجا در تنهایی با خانواده‌ام و 2 طفل کوچکم بودم که بهنام اومد پیش ما از کرمان و از دوستان صمیمی ما شد، جوری که در خونه ما زندگی میکرد و رفت آمد میکرد و امین من بود و اونها خانواده اونها رو کاملا من میشناسم. اینا یک دختر و یک پسر بود و واقعا خیلی براش سخت بود. خواهرش هم در بیمارستان اومده بود، در اونجا حاضر بود. خانواده بسیار نجیبی بودن، اما متاسفانه فشارها برای اونها خیلی زیاده، خیلی دارن بهشون فشار وارد میکنن که به خواستهای خودشون برسن. یک بار دیدیم که چه اعترافی رو ازشون گرفتن برای اینکه با وعده‌هایی که بهشون داده بودن وسیله آقای رجایی، ولی متاسفانه خیانت بزرگی رو در حقشون کردن. مهنام محجوبی شرایط خیلی سختی داشت و یک سری از افراد متاسفانه در سلسله درابیش گنابادی که در زمان دکتر نورعلی تابنده به ایشون خیانت‌های زیادی کرده بودن، این بار هم یک خیانت بزرگی رو در حق ایشون کردن و با کمک با نیروهای اطلاعاتی در ضبط اون فیلمی که از مادرش گرفتن خواستن واقعیت‌ها رو جور دیگه ای نشون بدن. آقای لباف، امروز گفته شده که همسر آقای محجوبی و همینطور مادرش دسترسی پیدا نکردن به پیکر آقای محجوبی و بعد هم گویا در بیمارستان یک برخورد کوچیکی پیش اومده. چه اطلاعی از اون دارید؟ بله، من دقیق در جریان هستم. اینها خانواده بهنام رو به عنوان اینکه میخوان بهنام رو ببینن میبرن داخل که دربارش صحبت بکنن، اما طولانی میشه و بیرون نمیان. دراویشی که بیرون ایستاده بودن دلواپس میشن، به سمت داخل بیمارستان میرن و جویا میشن، میبینن کسی اجازه بهشون نمیده. اونجا پر از نیروهای لباس شخصی و امنیتی بوده. وقتی که این حادثه پیش میاد و اجازه نمیدن وارد شن، اونا به زور در به آی سی یو رو باز میکنن، وارد میشن و میبینن که اونها دارن جیغ و فریاد میزنن، گریه میکنن، میگن ما رو نگه داشتن اینجا که ما به شما خبر ندیم چه اتفاقی برای بهنام افتاده. بعد در آبیش اونها رو میارن بیرون که فیلماش هم منتشر شد. موقعی که بیرون میارن در جاهاشون شنیده میشه در محیط بیمارستان و اونها به شرط اینکه در سکوت باشه و درگیری نشه بین افراد، قول میدن که جنازه رو در کرمان تحویل بدن. اما خب مادرش از قبل ما صحبت کردیم تلاش داشتن که کشتن بهنام محجوبی رو به صورت خودکشی جلوه بدن. همین حتی خبرگزاری ایران هم در میاد این رو به عنوان بیش از اندازه مصرف کردن دارو مطرح کرده فوتش رو الان. و با این که اینقدر رسانه‌ای بود و رو خبرها کار شده بود و من خودم زندانی سیاسی بودم، در داخل زندان بودم، کسانی که زندانی بودن میدونن اینجور داروها در دسترس بیماران نیست. بله. و هر کسی که مصرف میکنه باید همونجا داروش رو جلوی دکتر یا بهیاری که اونجا هست مصرف بکنه. و اینها تلاش میکنن که این لاپوشونی حقایق رو بیشتر بکنن. بهنام که داره این شرایط بوده که همه احوالش خبر داشتن رو دارن این دروغ ها رو دربارش میگن. واقعا ببینید چه بلایی سر کسای دیگه آوردن که هیچ صدایی از اونها بیرون نمیومده و هیچ کسی پشتوانه اونها نبوده و بسیاری از افراد کشته شدن. و یکی از چیزهایی که من در خبرهای دیگه هم دیده بودم صحبتشون این بود که اصلا لازم نیست که همه افراد به وسیله دار کشته بشن. بعضیا با رسونده شدن به بیمارستان میتونن جونشون از دست بدن با نقشه هایی که دارن و بعضیا هم مثل بهنام به این روش با خوراندن داروهای بیش از اندازه متاسفانه باعث مرگ مغزی شدن در داخل خود زندان
این اتفاق در 24 افتاده در داخل شکرم. خیلی ممنونم آقای لباف، متاسفانه وقتمون تموم شد. امیر لباف از دراویش گنابادی و از دوستان بهنام محجوبی. بابک پاکنیا وکیل دادگستری هم از تهران با ما هستن. آقای پاکنیا، خانواده آقای محجوبی به دنبال این هستند که پیگیری قانونی بکنند، مثلا پزشکی قانونی نظر بده در این باره. روند اعزام یک متهم یا یک زندانی به پزشکی قانونی یا پیکر او به پزشکی قانونی به چه شکله؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. من برای اینکه وارد موضوع بشم، ابتدا لازمه یک مقدمه ای رو عرض بکنم به زبان البته ساده، که در واقع بینندگان عام برنامه شما هم متوجه موضوع بشن. ما در قانون مجازات اسلامی دو گونه جنایت داریم: جنایت بالمباشره و مستقیم و جنایت با تسبیب. جنایت مستقیم که مشخصه، من کاری انجام میدهم که از کار من مستقیما در واقع جنایتی ایجاد میشود یا خسارتی ایجاد میشود. اما در بحث تسبیب ممکنه به صورت غیر مستقیم تصمیم من، اقدام من، فعل من، ترک فعل من منجر به ورود جنایت بشود یا منجر به ورود خسارت به دیگری بشود. هر دوی اینها قابل محاکمه است. من اگر بخواهم صرفاً مبنا رو روایت رسمی رسانه‌های داخل کشور بدونم و اینکه فرضاً پزشکی قانونی نظر بر عدم تحمل حبس داده و قاضی ناظر بعد از کش و قوس‌های فراوان آمده است و پذیرفته است که به صرف تودیع وثیقه 2 میلیارد ریالی یا 200 میلیون تومانی امکان تعلیق مجازات و خروج محکوم علیه از زندان وجود دارد، حتی همین رو هم بخوام بپذیرم به عنوان روایت رسمی، میتونم باز تحلیل حقوقی بدم. ببینید، وقتی که قاضی ناظر تصمیم میگیرد با توجه به پزشکی قانونی متهم را یا محکوم علیه را به مرخصی اعزام کند یا اگر محکوم علیه هست مجازات او را تعلیق بکند، در این صورت وقتی که محکوم علیه امکان تودیع وثیقه را ندارد، تصمیم قاضی باید طوری اتخاذ بشود که در عین حال که موازین قانونی رو رعایت میکنه جان محکوم علیه رو هم حفظ بکنه. ما نمیتونیم به بهانه اینکه امکان فرار وجود دارد از قرار خودمون عدول نکنیم. قاضی میتوانسته قرار را تبدیل به کفالت بکنه. بله، منظورتون این هست که در دادرسی نقصهای بسیار اساسی وجود داشته. حالا خانواده میگن که دادرسی اتفاقا بحث در واقع خود این وقوع خسارت، وقوع جنایت. الان خانواده بایستی فوراً اعلام جرم بکنن، یعنی فوراً، حتما توصیه من این است که فوراً شکایت بکنن و به این موارد استناد بکنن. کمترین موضوع این است که به تسبیب در جنایت بیان استناد بکنن، مانع از خاکسپاری بشن، حتما فوراً تقاضا بکنن که علت تامه این فوت مشخص بشه، ارجاع به پزشکی قانونی بشه. این اقدامات باید فوری انجام بشه. خیلی خب، در شرایطی مثل آقای محجوبی و حالا خانوادهشون و با توجه به اینکه موضوع تقریبا امنیتی شده، ابعاد سیاسی و رسانه‌ای پیدا کرده، واقعا چنین اقامه دعوایی ممکنه؟ اصلا ممکنه که اینها به عدالت برسن؟ بله، چرا که ممکن نباشه. مواردی وجود داشته مقامات قضایی تحت تعقیب قرار گرفتن، البته من با این پیش‌فرض میگم که اگر قصور به اثبات برسه. و اتفاقا تجربه من ثابت کرده در جایی که افکار عمومی پشت یک پرونده باشد، در جایی که موضوع بدین شکل رسانه‌ای شده، قوه قضایی دقت بیشتری انجام میده و مستندات بهتری در واقع آماده میشه و مستندسازی میشود پرونده. به اعتقاد من حتما باید به سراغ وکلای دادگستری برن، به سراغ وکلای مستقل دادگستری اگر با توجه به قوانین موضوع امکان پیگیری قطعا وجود داره برای خانواده. بسیار ممنونم از بابک پاکنیا وکیل دادگستری از تهران با ما. تصاویر زنده ای داریم همین الان از وین اتریش. همه در انتظار این هستند که ببینن رافائل گروسی
مدیر کل آژانس بین المللی انرژی اتمی، از این جایگاه، جایگاه VIP یا شخصیت های مهم ترمینال هوایی خارج بشه. او قراره که همینجا یک نشست خبری بسیار کوتاه احتمالاً داشته باشه. به محض اینکه این نشست خبری برگزار بشه، ما به اون باز خواهیم گشت. تصاویر زنده را از ویرن می‌بینید. و اما مارشال عبدالرشید دوستم، رهبر حزب جنبش اسلامی افغانستان و معاون پیشین ریاست جمهوری، گفته که با حفظ دستاوردهای 20 سال اخیر حکومت موقت پذیرفتنی است. با آغاز مذاکرات صلح بین طرفهای جنگ افغانستان که فعلا متوقف شده، زمزمه لزوم حکومت موقت برای گذار از وضعیت فعلی بارها شنیده شده. آقای دوستم در مصاحبه با بی بی سی فارسی گفته که اگر طالبان حاضر به مذاکره نیستند، بهتر است هیئت مذاکره کننده افغانستان از قطر برگردد. و همچنین از محمد اشرف غنی رئیس جمهوری به خاطر عملی نکردن تعهداتش در قبال امتیازات رتبه مارشالیش انتقاد کرد. اگر همه سیستم حفظ شود، همه دستاوردهای 19 ساله که داریم، مال قانون اساسی داریم، پارلمان داریم، سنا داریم، بالخصوص نیروهای دفاعی، امنیت ملی، وزارت داخله، دفاع و جایگاه خانما در حکومت یا موقت و بالخصوص این صلح مطمئن، صلح پایدار تامین می شده باشه، البته ایرا خود رئیس جمهور هم پرسان کنین، اینمی چیزایی که ما گفتم هم حس شوه، شاید رد نکنه ایرا بپذیره که طالبا باز بدن باز جنگ دیگه با یک باغنگری دیگه کرده، باز جنگ در افغانستان داغم کنم. چقدر حالا نظرتان تغییر کرده که او زمانی که میگفتین که آقای غنی پشتونگراست، حتی لوگرگرا است، حالا چقدر به اون نظر هستین و یا تغییر کرده نظرتان؟ ما نظر ما برای شما بگویم، ما هانه زمان تریاگان گفه را احساس میکنیم. پشتونگرایی آقای غنی را احساس میکنیم؟ ما برای شما میاییم در سوالتون. بفرمایید. ما مارشال افغانستان شدیم. مارشال افغانستان شدیم. ما همه مارشالی را رتبه دکتر صاحب عبدالله آمد، رئیس دفترش هم از شاگردای خودم از شاکر کارگر می آمد. 300 سال گذشته فراموش شده بودیم، واقعا محروم بودیم، مظلوم بودیم، واقع شده بودیم در افغانستان. بعد از او یک کس پیدا میشه از برتبه جنرال الچی مارشال نایل می آید، او را به خاطر سیاست هم ما باید در اونجا ام محفله خود دکتر صاحب اشرف غنی در اونجا میگرفت. ما اگر این فکر نکنیم هم آل دیگه زیاد این فکر میکنن. آی دوستم، دیروز مطرح کردیم که اگر رئیس جمهور میبودین هیئت از قطر میخواستین و در این حال جنگ هم گفتین که نتیجه نداشته، پیشنهادتان مشخصا چیست؟ هیئت به خاطر گفتم هر انسان به خود یک غرور داره، متوجه شدین؟ بله. به رقم بالخصوص افغانا باز همه قدر بی حرمتی، بی احترامی در برابر نماینده های همین هم آدم های عادی نیست که رفتن، نماینده دولت هست یا همینجا بچه ما میلیون انسان نمایندگی میکنه، خب به جای ما باشین شما چه میکنین؟ اینه تا بیاین تا خو اما خود از اینا حاضر نشه و ما چه عذر کده در اونجا در پیشانهاشن سعی کده بشیم. شما با تعداد نیروهایتان چند بار اطمینان دادن با آقای غنی که میتونن طالبارشو کسب بدن؟ از جمعه سال گذشته گفتن در 6 ماه. تعداد نیروهای حکومت آقای غنی به مراتب بیشتر از تعداد نیروهای شماست. چه چیزی وجود داره در
او بخش که نتانسته طالبان را شکست میده، اما شما با نیروهای کمتان میخواین کار انجام بدین. ما نیرو نداریم، ما نیروی ما ملت است، مردم است. ما دقیق پلان کده میتونیم، منظم پلان کده میتونیم، این نیروها را خوب استعمال کده میتونیم. و یکی ما کار مردمی زیاد کدگی هستیم و زیاد همه طالبارم باورمند ساخته گیتم، رای تو غلط هست. خب آقای دوستم، سوال اصلی همین جیست که چرا اعتماد نمیکنه به شما آقای غنی؟ شاید همین یک تبلیغ های بیجا، پروپاگاندای بیجا، حالا مالش سازی. آقای دوستم فکر میکنین که تنها دلیلش میتونه همین باشه که علیه شما پروپاگاندا شده یا تبلیغات منفی شده، یا دلیل دیگه هم میتونه باشه که سبب شوه که او اعتماد داره که شما میخواین آقای غنی نکنه به شما؟ ما اوطور دلیل دیگه را نمیفهم، ما را دلیل میدانیم. با خود دکتر صاحب اطرافی اشتر کنه، ما را یک خطر جدی احساس کنه برای خودشان، یا اینطور فکر میکده باشه که گویا امین جا دیگه ملت هم هست. بسیار کوتاه فکر زیاد است این رقم، گویا که یک با قوت منطقوی تبدیل بشه و دیگه ملت ها را سرکوب میکنه.